سلام دوستان، ابوالفضل هستم. اینجا پرشین استوری با داستان موش آهنخوار از کلیل دمنه در خدمت شما هستیم در باب خیانت در امانت. بریم واسه شروع ویدیو. روزی بود و روزگاری بود در زمان قدیم که بازرگانان خودشان برای خرید جنس به شهرها و کشورهای دیگر مسافرت می‌کردند. یک بازرگان کم سرمایه می‌خواست به سفری دور برود و برای همین مقداری از سرمایه‌اش را در وطن خود باقی گذاشت که اگر مثلا در بیابان مالش را دزد برد، وقتی به شهر خود برمیگردد بی سرمایه نباشد. اما گذاشتن پول نقد هم کار خوبی نبود. برای همین 100 من آهن خرید و آن را در خانه دوست خود امانت گذاشت تا اینکه از سفر برگردد و آنها را پس بگیرد. با خودش میگفت آهن از همه چیز بهتر است و چون وزنش زیاد و قیمتش کم است کسی آن را نمی‌دزدد، نه مثل پارچه آتش میگیرد و نه مثل جنس خوراکی فاسد می شود. این شد که آهنها را در خانه دوست خود امانت گذاشت و خداحافظی کرد و رفت. مسافرتش 1 سال طول کشید و وقتی برگشت جنس‌های دیگر که آورده بود مشتری نداشت. چون قیمت آهن خیلی ترقی کرده بود فکر کرد اول آهن‌هایی را که در خانه دوستش امانت گذاشته است بفروشه تا بعد جنس‌های دیگرش مشتری پیدا کنه. پس برای پس گرفتن آهن‌های امانتی رفت به خانه رفیقش، اما آن دوست قدیمی به فکر خیانت افتاده بود. آهن‌ها را برده بود در جای دیگر پنهان کرده بود و می‌خواست از پس دادن آنها خودداری کند. این بود که وقتی بازرگان بعد از سلام علیک و احوال پرسی گفت آمدم آهن‌ها را ببرم. دوست قدیم اول خیلی به او تعارف کرد و خوش آمد گفت و بعد او را داخل خانه برد و گفت دوست عزیز، از این پیش آمد خیلی متاسفم. ولی حقیقت این است که آهن‌های امانت تو را در گوشه انبار گذاشته بودم و در آن را قفل کرده بودم تا اینکه یک روز برای کار دیگری به انبار رفتم و خبردار شدم که موشی در آنجا بوده و چون مدتی در انبار بسته بوده موش فرصت را غنیمت دانسته و تمام آهن‌ها را خورده است. مرد بازرگان که فهمید رفیقش می‌خواهد با این حرف‌ها سرش را کلاه بگذارد فکر کرد که با آدم به این پررویی و بدجنسی حرف حسابی زدن فایده نداره و باید با حیله از زبان او حرف کشید. این بود که سعی کرد از این حرف عجیب عصبانی نشود و خودش را خونسرد و آرام نگه داشت و جواب داد بله، حق با شماست. من هم شنیدم که موش آهن را بسیار دوست می‌دارد و هر جا این لقمه چرب و نرم را پیدا کند می‌خورد و البته شما هیچ تقصیری ندارید. تقصیر من است که فکر موش را نکرده بودم. رفیق خائن از شنیدن این جواب خوشحال شد و با اصرار زیاد به شام دعوت کرد و گفت مدت هاست یکدیگر را ندیدیم و خواهش میکنم امشب را شام تشریف بیاورید شامی با هم صرف کنیم. بازرگان گفت از لطف شما متشکرم. چون امشب کار مهمی دارم فردا ظهر برای صرف نهار خدمت میرسم. بعد هم با مهربانی با او دست داد و خداحافظی کرد و رفت. ولی وقتی از خانه بیرون آمد بچی کوچک صاحبخانه را که دم در خانه داشت بازی میکرد بغل کرد و او را به خانه خود برد و به زنش سفارش کرد که تا فردا
شب این بچه را با کمال مهربانی نگاهداری کند. آن وقت فردا نزدیک ظهر خودش برای صرف نهار در خانه دوستش حاضر شد. صاحبخانه که از گم شدن بچهش خیلی پریشان و ناراحت بود، از بازرگان عذرخواهی کرد و گفت ای مهمان عزیز، امروز مرا ببخشید، چون از دیروز بچه کوچکم گم شده و از دیشب تا حالا در تمام شهر جستجو کردیم و هیچ کسی از او خبر نداده. برای همین بسیار ناراحت و پریشانم و هیچ حواس پذیرایی از شما را ندارم. بازرگان گفت آیا بچه شما پسر نبود؟ صاحبخانه گفت چرا؟ پیراهن راه را جلیقه مشکی تنش نبود؟ کلاه پشمی نداشت؟ چرا؟ شلوار سفید و کفش چرمی نداشت؟ صاحبخانه با تمام اضطراب گفت چرا، خودش است، او را کجا دیده ای؟ بازرگان گفت دیروز که من از خانه شما بیرون میرفتم، وقتی سر کوچه رسیدم دیدم یک کلاغ سیاه یک بچه را با همین نشانی هایی که گفتم او را به نیشش گرفته بود و پرواز میکرد. لابد همین بچه شما بوده که کلاغ او را برده است. صاحبخانه فریاد زد ای دیوانه نادان، حرف محال چرا میزنی و دروغ به این بزرگی چرا میگویی؟ کلاغی که تمام وزن خودش نیم من نیست چطور میتواند بچه‌ای که وزنش 10 من است را بلند کند و روی هوا بپرد؟ این چه حرف چرندی است که میزنی؟ بازرگان جواب داد ولی به نظر من هیچ تعجبی ندارد. در شهری که موشش بتواند 100 من آهن بخورد، کلاغش هم میتواند بچه‌ای را ببرد. صاحبخانه از شنیدن این حرف فهمید که اوضاع از چه قرار است و کار خود بازرگان است و دانست که جواب دندان شکن برای دروغ‌های خود اوست. این بود که دست از بدجنسی برداشت و گفت فهمیدم ای برادر. آهنت را موش نخورده، بچه‌ام را بیار و آهنت را ببر. مهمان جواب داد من هم درست فهمیدم ای برادر. کلاغ بچه‌ات را نبرده، آهنم را بده و بچه‌ت را بستان. و این را هم بدان که دروغ تو از دروغ من زشت‌تر بود، زیرا تو می‌خواستی خیانت کنی و حق من را بخوری. اما من با این کار بدی که کردم و یک شبانه روز شما را ناراحت کردم، تنها می‌خواستم حق خودم را پس بگیرم. هیچ چیز بدتر از آن نیست که در سخن کریم و بخشنده باشی و در هنگام عمل سرافکنده و خجل باشی. با تشکر که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودین. برای حمایت از ما لایک، سابسکرایب، شیر، فراموش نشه زنگوله هم بده که تا اولین نفر باشی که از ویدیو ما با خبر بشی. یه دونه کامنت انگلیسی هم واسه من اون پایین بذار. با تشکر.